به نام خدا. سلام، درود به شما عزیزای دل. خوش اومدید به کانال خودتون پرشین ایدیا. امروز لایو ترید نماد معاملاتی طلا رو داریم، نمادی که خیلی سرعت شارپی داره و سود خوبی به آدم میده. البته باید دقت کنید، ممکنه ضرر زیاد هم بده. بچه ها، امروز ما یه بای گرفتیم تو اون ناحیه آبی که مشاهده میکنید. من یه نقطه ورود وارد شدم تا بایمو گرفتم و استاپ هم زیر کف اون قبلیه گذاشتم. بچه، نماد طلا همیشه باید تو ترید کردن صبر کنید تا اون معامله به نتیجه بشینه. قبلش هم که وقتی میبینید این معامله به ناحیه مورد نظر نرسیده، باید صبر کنید تا به ناحیه مورد نظرت برسه و وقتی که به ناحیه مورد نظرت رسید، اون موقع با تاییدیه هایی که از نماد میگیری وارد معامله میشی، حالا چه جهت بای باشه چه جهت سل. و بعد از تاییدیه که وارد شدی فقط صبر میکنی، استاپ تو جای مناسبی میذاری، تیپیت هم که تا جایی که فکر میکنی میره میذاری و صبر میکنی تا بهترین نتیجه رو بگیری. الان نقاطی که من وارد شدم اگه دقت کنید، یه کوچولو هم اومد پایین، یه خورده رفت بالا، دوباره اومد پایین. ولی چون ما استراتژیمون طولانی تره، صبر میکنیم تا نتیجهش بهتر بشه و با یک کندل صعودی و نزولی زود هیجان زده نمیشیم. یکی از آفتهای ترید هیجان زدگی و باید صبر کنید تا نتیجهشو ببینید. و تا در مورد اصول ترید کردن بهتون بگم، ترید کردن سود و ضرر داره. هیچ کم نمیتونه بگه که من مدام دارم سود میکنم و اصلا ضرر ندارم. این حرف دروغه. من خودم دیروز نمادهام همه ضرر بود، 2 تا ترید کردم و 2 تا ضرر، ولی امروز خدا رو شکر این معاملم به سود نشست و ریکوردش کردم و دارم به شما نشون میدم. حدودا این معامله حدود 1 ساعت و نیم طول کشید تا بهم سودو بده. ولی اگه دقت کنید خیلی فراز و نشیب داشت. تو نقطه هایی که گرفتیم یه بالا اومد، سری کندل نزولی زد، دوباره کشید بالا. ولی ما چون استراتژی که داریم با صبر و حوصله زیاده، به خاطر همین عجله نمی کنیم هیچ موقع و تا اینکه صبر کنیم ز گور حلوا سازیم و اجرا میکنیم. صبر میکنیم تا نتیجه خوب رو به دست بیاریم. شما هم اگه خواستید ترید کنید همیشه اینو یادتون باشه که صبر کنید. ببینید، صبر کردن یه نوع مثل یک، چجوری بگم، آب رو آتش میمونه. البته انتظار یه خود سخته، قبول دارم، ولی برای انتظار بعد اینکه مثل یک کشاورزی که منتظر تو اون میوهش نتیجه بده و به نتیجهش برسه دیگه، باید صبر کنید. بچه تو نمادهای معاملاتی مثل طلا، البته این 1.5 ساعت طول کشیده بچه معامله ها. من سرعت فیلمو خیلی بردم بالا واسهتون که حوصله سربر نباشه واسهتون. بچه اگه از اینجا دقت کنید، نماد طلا داره رشد میکنه. آره میگفتم بچه ها، نماد طلا خیلی حرکت های شارپی میزنه، مخصوصا تو تایم هایی که ساعته که تایم خبر اخباره بهش میگم. معمولا خبرهای طلا مهمترینشون ساعت 4 بعد از ظهر به وقت ایرانه. باید توجه کنید که تو این تایم ها مراقب باشه، یا ترید نکنید، یا اگه ترید کردید تو جهت معاملتونه صبر کنید یا ریسک فری کنید نتیجه رو بده. ممکنه خبر دیگه یا بالا بزنه یا پایین بزنه، اصلا یه رفتاره خیلی غیر منطقی رو از خودش نشون بده تا یه 20 دقیقه نیم ساعت بعدش رفتارش منطقی میشه. خب بچه ها، داریم میبینیم که طلا حرکت پایینش هم داره زده و داره حرکت میکنه دوباره رو به سمت بالاتر. ولی میگفتم که تو طلا همیشه باید صبر رو بسنجید، ضرر نکنید. صبر خیلی مهمه بچه ها. نماده مثل طلا که شارپی میزنه بالا یا شارپی میریزه، تو این موقعیت ها همیشه یا رو نماد طلا ترید نکنید، یا اگر ترید هم کردید دیگه زیاد
هرس نخورید اگرم تیپی نخوردید و ضرر کردید، فدای سرتون. معامله گری همین ریسک. میبینید که معامله منم داره میره بالا. بچه ها میخوام از این به بعد ویدیوهای بیشتری از لایو تریدهای خودم بذارم تا همتون ببینید، لذت ببرید. خودم هم لذت میبرم. اگه دوست داشتید حتما تو کامنت ها اعلام کنید که ما از این کارو بیشتر بکنیم. بچه ها لایک و کامنت و سابسکرایب حتما بکنید، یادتون نره ما رو حمایت کنید. یه کامنت انگلیسی هم بذارید، لایک هم که واجب، اون زنگوله هم بزنید که ویدیو جدیدی که میگیرم واسهتون بیاد نوتیفیکیشنش. تو دیسکریپشن هم اگه توضیحات کامل میذارم، کانال تلگرام خودم هم میذارم، اگر خواستید با من در ارتباط باشید تو تلگرام من در خدمتتون هستم. الان این معامله منم میره بالا و تیپی منو میزنه. یه تیپس معاملاتی هم رو خط میکشم. ببینید ناحیه‌ای که اینجا خطا رو کشیدم، احتمالی که این قیمت برگرده اون قسمت هم هست. ممنونم ازتون، دوستتون دارم، خدا نگهدارتون.